سلام علیکم، به سینماچی خوش اومدید. فیلم دانه انجیر معابد، اون فیلم پر سر صدای محمد رسولوف که امسال در جشنواره کن حضور داشت، با خروج عجیب غریب رسولوف از کشور همراه بود و توی کن یک جایزه باز عجیب و غریب تر گرفت، جایزه که برای اولین بار به فیلم ها داده میشد و مشخصاً بابت همین ضد جریان بودن این فیلم نسبت به شرایط سیاسی و اجتماعی کشور این جایزه رو بهش دادن. تو این ویدیو میخوام درباره این فیلم صحبت بکنم در دو بخش مجزای: فیلم به عنوان فیلم و فیلم به عنوان حرفی که داره میزنه. منتها اینم بگم که این ویدیو اسپویل خاصی نداره از داستان، یعنی نهایتا همون چیزی که تو خلاصه داستان فیلم از قبل اومده رو شاید یه خورده درباره‌اش صحبت بکنیم. اگر فیلم رو ندیدید ممکنه روی پیش داوری شما نسبت به فیلم تاثیرگذار باشه، اما اگر فیلم رو هم دیدید که چه بهتر، شما هم میتونید نظرتون رو بنویسید. بریم در بخش اول فیلم رو به عنوان یک فیلم بررسی کنیم. نصرت قبول باشه. خیلی بهت افتخار میکنم. چیکار باید بکنیم؟ نمیدونم هیچی. همش رو خاموشش کنم. اشتباه دیدی بود که به زن و بچه‌ت گفتی کارت چیه؟ مگه میشه نگفت؟ تا قبل رضوان کجایی؟ چی شده؟ نگرانی خانوادت بفهمن چی کاره ای؟ من از هیچ کس نمیترسم. حرف اصلی فیلم دانه انجیر معابد چیه؟ چی میخواد بگه؟ فهمیدن این هم سخته هم آسونه. آسون از این لحاظ که داره فضایی رو ترسیم میکنه که همه ما توش زندگی کردیم، از نزدیک دیدیمش و کاملا قابل لمسه برامون. از این نظر سخته که ما نمیدونیم شخصیت اصلی کیه و درام اصلی قرار روی چه کسی اتفاق بیفته و نمیتونیم یک حرف رو از دل این فیلم بیرون بکشیم. به نظر فیلمساز میخواد یه عالمه حرف بزنه و به دنبال این نیستش که یک نخ داستانی، یک نخ روایتی دقیق و درست پیدا بکنه و همه این حرفا رو روی اون بچینه. زیاده گوست انگار فیلم. به طور مثال 1 ساعت و نیم اول داستان یه دختری رو میبینیم که با این خانواده آشنا میشه و بعد به طور کل رها میشه و انگار اصلا یه فیلم جدید شروع میشه با ماجرای اسلحه و اون نیمه اول فیلم در واقع انگار فقط صرفاً قرار بوده باشه تا حرفای سیاسی زده بشه توش. نه اونجا شلوغ میشه، آنتنای منطقه رو قطع میکنه. خب حالتون خوبه؟ فیلم دانه انجیر معابد به عنوان یک فیلم آیا فیلم خوبیه؟ خب همه فیلم ها مشخصا یک ساختار معینی دارن که توی اون ساختار معین مخاطب رو پیش میبرن، یک درامی رو ایجاد میکنن و باعث درگیری مخاطب و داستان میشن و نهایتا نتیجه‌ای که شخصیت اصلی اون فیلم از اون ماجرای دراماتیک میگیره. اما توی فیلم نسبتاً طولانی 2 ساعت و 40 دقیقه دانه انجیر معابد ما باید خیلی صبر بکنیم تا به پایان پرده اول یا آغاز ماجرای فیلم برسیم. در واقع توی 1 ساعت و نیم اول فیلم اتفاقی نمیفته، صرفاً داره یک فضاسازی از شرایط حاکم توی اون جامعه‌ای میشه که فیلم توش جریان داره. منتها مشکل اینجاست که اول اینکه این فضاسازی خیلی طولانیه، دوم اینکه در طول 1 ساعت و نیم اولی که شما فکر کنید یه آدمید که خارج از ایران و میخواید این فیلم رو ببینید یا اصلا آدمی هستید داخل ایران و با این شرایط آگاهی، کدوم یکی از شخصیت اصلی فیلمن؟ این تا انتها که مشخص نمیشه هیچ. تو 1 ساعت و نیم اول که زمان بسیار طولانیه برای نشوندن شخصیت ها توی داستان، فضاسازی جهان فیلم و آماده کردن مخاطب برای شروع ماجرا، هیچ تلاشی نمیکنه و اصلا مشخص نیست که کاراکتر اصلی فیلم کیه، آیا پدر، مادر یا بچه هان.
پدر شبیه به یه آدم مسخ شده‌ایه که ما خیلی نمیفهمیمش. از لحاظ فکری منطقی خودش الان فکر میکنه داره کار درستی میکنه، غلطی میکنه، دوست داره کارش رو، دوست نداره کارش رو. مادر همینطور. مادر به شدت برای من غیر قابل فهمه. نه از این جهت که نفهمم آدم‌های این تیپی رو که در اصل میخوان محافظت بکنن از خانوادهشون و فکر میکنن به هر روشی و به هر شکلی باید این محافظت انجام بشه. این آدم‌ها اتفاقا آدم‌های بسیار پیچیده و جذابی هستن برای خلق شخصیت پردازی. اما توی این ناموفقه. پدر همینطور، مادر همینطور، خصوصا صحنه‌هایی که 2 نفره هستن یا فقط اینها هستن، اصلا هیچ احساسی وجود نداره توی صحنه و این به خاطر اینه که ما شخصیت رو کامل نمیشناسیم یا اگر میشناسیم یه بخش‌های مهمی هستش که اونها رو نمیدونیم، مثل اینکه هدف اصلیش چیه، نیازش چیه، مشکلش چیه. اما 2 تا دختر داستان چه توی بازیگری به نظر من، چه توی خلق شخصیت، که البته فکر میکنم این خلق شخصیت رو هم بیشتر باید مدیون بازی این 2 تا بچه باشیم، موفقن. یعنی من کاملا اینها رو وقتی که این فیلم رو میبینم احساس میکنم حضور دارم توی اون صحنه. واقعی‌اً چه از لحاظ طراحی لباسگیری، بازی، نوع مدل رفتاری. صدف اونجا هم شعار میدن؟ آره. نکنم سایه‌ها میخوام ببینم. تو خوابگاه هم؟ بابا مگه نمیشنوی؟ گوش کن. تو هم شعار دادی؟ چون قابل لمسن کاملا برای مخاطب و پیچیدگی خاصی ندارن که ما ندونیم و اون باعث بشه که از ما دور بشن. اما پدر و مادر نه. پدر و مادر 1.5 ساعت فرصت داشته فیلم که این شخصیت ها رو بسازه، ضعفاشون رو، قدرت‌هاشون رو، نیازهاشون رو، هدف‌هاشون رو بگه. اما اون 1.5 ساعت اول رو صرفاً صرف این کرده که یک مانیفست سیاسی بده و یک فضای سیاسی رو بسازه. فضای سیاسی که خب البته برای من مخاطب ایرانی قابل درک، قابل لمسه و فکر میکنم لازم هم نیست که 1.5 ساعت زمان بگذره تا من این فضا رو درک بکنم. برای مخاطب خارجی هم فکر میکنم این زیادی باشه. 1.5 ساعت خودش یک فیلمه واقعا و تو 1.5 ساعت میشه یک داستان رو شروع کرد و تموم کرد و از این نظر به نظرم فیلم از لحاظ ساختار فیلمنامه مشکل داره. بعد از 1.5 ساعت تازه درام شروع میشه. وقتی که اون ماجرا برای اسلحه پیش میاد تازه مخاطب درگیر میشه و حس میکنه که داره فیلم میبینه، براش جذاب میشه که بدونه چه اتفاقی قرار در ادامه بیفته. منتها همین جذابیت و همین درام هم هولوش 10-15 دقیقه قابل دنبال کردنه. مثلا یک صحنه از فیلم رو اگه من بگم دوست دارم، صحنه‌های بعد از گم شدن اسلحه و ترسیدن پدره، مخصوصا اونجایی که تو ماشین ماسک زده و میبینه دختری که شجاعانه داره موسیقی گوش میده. شاید تنها صحنه‌ای باشه که به وسیله سینما داره یک احساسی رو منتقل میکنه. بقیه‌اش انگار یه تلاش ناموفق بوده برای من. چرا؟ شما اگر بتونید توی 1.5 ساعت اول فیلم تا قبل از اینکه ماجرای اسلحه پیش بیاد یک دونه دیالوگ پیدا بکنید که طعنه سیاسی نداشته باشه، واقعا جایزه دارید. تمام دیالوگ ها توی هر فضایی دارن طعنه‌های سیاسی میزنن. کاری به طعنه‌های سیاسی که درستی یا غلطه ندارم، دارم از لحاظ سینمایی دربارش حرف میزنم. مشکلم اینه اینقدر غرق لذت طعنه سیاسی زدن این فیلم که یادش میره درام تولید کنه، یادش میره، یعنی فکر میکنه مخاطب صرفاً با این دیالوگ ها سر ذوق میاد. مدام هر کسی هر حرفی میزنه، از هر جنبه‌ای حرفی زده میشه داره طعنه سیاسی میزنه. به هر حال ما با یک فیلم طرفیم و این فیلم باید منطق کلیش منطق قابل قبول و قابل لمسی باشه. یک جمله جذابی هست که همیشه من توی ذهنم میمونه، اونم اینه که وقتی میخوای چیزی رو خراب کنی نیاز نیست خوب بهش حمله کنی، باید بد ازش دفاع کنی. و احساس میکنم این مدل فیلم ها دارن از یه چیزی بد دفاع میکنن و این بد دفاع کردن اتفاقا اثر سو داره. اینقدر غرق اینن که بخوان
به وسیله حرف‌های بزرگ و مانیفست و صحنه‌های عجیب غریب مردم رو تحت تاثیر قرار بدن، مخاطب رو تحت تاثیر قرار بدن که خودشون تبدیل میشن باز به یک ایدئولوژی که باید در مقابلش ایستاد. حالا داشتم راجع به شخصیت پردازی صحبت میکردم. مثلا پدر به قدری نامفهومه و به قدری مسخ شده است و به قدری ناآشناست با فیلم که اصلا بهش نمیخوره که یک فردی باشه که 20 سال تو یک سیستم دادگاهی و دادگستری داره کار میکنه. به گفته خودش 20 سال داره سالم تو این سیستم کار میکنه تا به یک جایی برسه. زود قهر میکنه وقتی بچه‌هاش میگن که مثلا بابا جان تو به اون کارت ایمان نداری، قهر میکنه، میره رو تخت میخوابه. این شخصیتش مشخص نیست. و من فکر نمیکنم کسی توی ایران اگر 20 سال توی هر سیستمی سالم کار بکنه تهش به جایی برسه. یعنی انتظاری که اصلا خود کاراکتر، خود فیلمساز از کاراکتر توی فیلمش داره اضافیه. 20 سال توی، حالا من دقیقاً این رتبه های دادگستری اینا نمیدونم که بازپرس و قاضی و اینا چطوریه، ولی 20 سال کار کرده که بازپرس بشه فکر میکنم. و نمیشه 20 سال شما توی اون سیستم کار کنی و بعد یهو جا بخوری که میگن که آقا این چیز رو امضا کن. فکر میکردی یعنی تا از اون رده به پایینش همه چیز درست بوده، از وقتی وارد اون رده شدی جا میخوری از سیستم. اینجا که وارد میشه مشخصه که فیلمساز با یه حب و بغضی بالاخره داره فیلم رو میسازه و این حب و بغض بزرگتر از فیلمیه که ساخته، بزرگتر از توانایی و دانایی فیلمسازه. چه مصیبتی بود افتاد تو زندگی من. توی آخر فیلم هم که اون 20 دقیقه نیم ساعت آخر فیلم هم که دیگه عجیب غریب میشه، یه خورده کمدی هم میشه بهش گفت، مخصوصا جایی که دختر از شیشه پنجره میاد بیرون میگه اینجا موبایل آنتن نداره. اصلا تو تمام شخصیت پردازی که این بچه ها دارن همچین چیزی امکان نداره که بخواد یه کمک اینطوری بکنه به خانوادهش و به پدرش تو اون شرایطی که میدونه چه جور شرایطیه. و بعد باز اون اکتای پدر و مادر رو دستشو ببند و بعد از اون حتی فاجعه بزرگتر میشه، اون ماجراهای توی خونه و از اینجور حرفا. خلاصه این که از لحاظ فیلم خوبی نیست دانه انجیر معابد. اما یه صحبت دیگه هم درباره فیلم‌های ممنوعه میخوام بکنم. فیلم‌هایی که خصوصا تو این چند سال بدون حجاب اجباری ساخته شده. واقعا یه نفر رو به خاطر حجابش کشتن؟ خب حجاب توی ایران در حال حاضر تو این چند سال اخیر بیشتر از این که یک مسئله اجتماعی باشه، یک مسئله حتی فرهنگی باشه، تبدیل شده به یک مسئله سیاسی. یعنی باید نگاه به حجاب از مسئله سیاسی تبدیل بشه به یک مسئله انسانی، به یک مسئله فرهنگی انسانی. به نظرم بزرگترین هدف باید این باشه، نه اینکه حجاب رو به عنوان یک پرچم سیاسی از این دست به اون دست بکنیم. یعنی من فکر میکنم فیلم های این چنینی که بدون حجاب اجباری ساخته میشن، هر چقدر که بیشتر بخوان از این بی‌حجابی که توی فیلم هاشون دارن برداشت های سیاسی بیشتری بکنن، همون کاریه که در واقع داره در جبهه مقابل انجام میشه. حجاب رو به عنوان یک سپر سیاسی جلوی خودمون بگیریم و بگیم که من یک فیلم بی حجاب میسازم و با فیلم بی حجابم میام یک حرف سیاسی میزنم. خب این همون رفتاره، همون سیاسی کردن آزادی انتخاب و آزادی فردی و در واقع کرامت انسانی. وقتی به نظر من یک فیلم جذاب میتونم ببینم که توش بی حجابن آدم‌ها در خانه، که یک فیلم درام معمولی عاشقانه‌ای باشه که نخواد به وسیله برداشتن روسری یک مانیفست سیاسی بده و بعد با اون مانیفست سیاسی احساس کنم که میره توی جشنواره‌های خارجی و ژست میگیره که من قهرمانم. نمیدونم متوجه شدین چی میگم یا نه. یعنی حس میکنم هر دو طرف دارن از مسئله حجاب سوء استفاده میکنن
به نفع خودشون. هر دو طرف انگار میخوان حجاب رو، زنان رو دستمایه اهداف خودشون بکنن. میدونم که این حرفم هم احتمالاً وقتی راجع به دو طرف صحبت میکنی از دو طرف باید برخورد بشه یا نقد بشه. به همین خاطر خیلی دوست ندارم که روزه خودمون رو بریم توی جشنواره‌های خارجی بخونیم، برای بقیه ناله بکنیم تا با اون ناله ها مثلا دستمون رو ببرن بالا. به نظرم خیلی فیلم نکته‌های سینمایی مثبتی نداشت به غیر از بازیگرای دخترش. اصلا شگفت زده شدم. حالا نمیدونم به خاطر این بود که با لباس طبیعی میدیدیمشون اینقدر باورپذیر بودن یا واقعا اینقدر بازیگرای خوبی هن. خیلی هم نمیشناختمشون. شجاعت هم میخواد توی همچین فیلم هایی واقعا حضور داشتن، واقعا جدای از حالا فیلمنامه و شخصیت پردازی و ضعف های فیلم و خود اهدافی که شاید فقط یک عده، خود جوایزی که آقای رسولوف گرفت و همه اینا رو بذاریم کنار، شجاعت میخواد بالاخره توی همچین فیلم هایی کار کردن و توی ایران موندن. امیدوار که نمیدونم هستم یا نه، ولی اما اون فیلمی که الان حس میکنم شاید بتونه تا حدود این خلأ رو از بین ببره، فیلم کیک محبوب منه که از طریق تیزرها و حالا صحبت‌هایی که دربارش شده حس میکنم که درام بیشتری داشته باشه، اینقدر عقده‌گشایی بزرگ و مستقیم و در واقع پرضعفی نباشه. امیدوارم اینطور باشه. اگر اینطوری باشه واقعا خوشحال میشم که فیلمی ببینیم که به مسئله حجاب یک نگاه انسانی داره، نه یک نگاه سیاسی. امیدوارم که روز و روزگار خوبی از راه برسه. مرسی که سینماچی رو دنبال میکنید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.